زادروزت مبارک، زادروزت مبارک. ایا ای سال نو اقبال نو بر هر مکان آور، جهان را محور نو امید نو امن و امان آور. ایا ای سال نو هر چهره خندان و رخشان کن، فروغ و نکهت و خرسندی به هر آستان آور. برکت از خدا آور که باشد هدیه یزدان، امید از درگه امید نوری جاویدان آور. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیون سیما و یوتیوب کانال تیوی سیما. امیدواریم که خوب و صحتمند و سلامت هستید. باز هم آمدیم پای خدمت شما با برنامه نوبتی زادروز مبارک. مهمان کاشانه های پرفیض شماییم در این شام زیبای فصل دی. نفرانی که جشن مولود دارند و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، صمیمانه و صدقاً تبریک و مبارکباد میگوییم. بینندگان عزیز، ما در امروزه برنامه از چلیابینسک فدراسیون روسیه درخواست قبول نموده ایم که حالا تقدیم شما میگردانیم. باعث تبریکاتی و شادباشی است که در این سنه نوریدین و شکریه جشن زادروزی دارند. نوریدین و شکریه شما را با بهار 5 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند پدرتان حاجی قربان، مادرتان کیمیا، برادرتان سمیر جان، اپهتان آسیه و پیوندان نزدیکان خویش و تباران اهل خانواده صمیمانه تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز سعدیانه، تنی صحت و تمام خوشی‌های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند: شکریه بانوی شیرین، همیشه گلفشان باشی، به آن حسن و به آن عقل رسا کوکب نشان باشی. خدایارت همیشه باشد و پیران مددگارت، نبینی ذره غم را عزیز مردمان باشی. زادروز مبارک باشد. شکریه جان، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بها رساند. در روز تولدت شکریه 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز مبارک باشد. شکریه بانوی زیبا، همیشه زیبا باشی، یک دختر نازنین و دانا باشی. در مولودی تو جمع شوند خویش و تبار، با ما باشی، عزیز دلها باشی. مولود مبارک باشد. مبارک روز مولودت. الا ای دختر جانم، الا ای ارمغانی داده الله رحمانم. نبینی درد و رنجی زندگی جان پدر هرگز. بود لازم با آرامی جان تو دیهم جانم. زی پیکی آمدی تو زندگانیم دیگرگون شد، بگشتی ای فرشته باعث لبهای خندانم. نوازیشت کنم با شیوه های کودکانیت، بگردد دور مرا از سینه درد و سوز و ارمانم. همیشه چهره خندان باش، به دردی دل تو درمان باش، به مانندی همه گلهای زیبای بهارانم. زادروز مبارک دختر جان. شکریه جان، فروغ دیدگانت کم نگردد، غمی بر شادی تو زم نگردد. نهالی عمر خود دلشاد بینی، نهالی آرزوهایت خم نگردد. گویان برای باز هم خوش و رنگین گذشتن این شام زادروزی ترانه تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. دل بندم
جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. دور و گوهر مایی، شمس و قمر مایی، هم تاج سر مایی، فرزند دل بندم. دور و گوهر مایی، شمس و قمر مایی، هم تاج سر مایی، فرزند دل بندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. جانی پدر و مادر از ما و تو باناتر، در زندگی بخت آور فرزند دل بندم. جانی پدر و مادر از ما و تو باناتر، در زندگی بخت آور فرزند دل بندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. فرزند دل بندم، جان و جگر بندم، فرزند دل بندم، جان و جگر بندم. هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم، هر لحظه در این خانه من با تو خرسندم. الفبا برای سخن گفتن نیست، برای نوشتن نام شماست. عددها پیش از تولد شما به صف ایستادند تا راز و روز زادروز شما را بدانند. از همین لحاظ شکریه جان که در این سنه جشن مولود دارد، شما را صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند بابای و بیبی هایتان، ینگه هایتان تمنا، گنجینه، فرنگیز، عمه‌تان گلسره، خاله هایتان زرینه، زهره و کل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران از شهر چلیابینسک فدراسیون روسیه شما را صدقاً تهنیت گفته برایتان تمام خوشی‌های رنگین کودکی را آرزو نموده چنین میگویند: شکریه جان، جمله مولودت مبارک، همان رخساری خوشنودت مبارک، تمام خانواده بر شما گویند شکریه جان، روزی زادروزت مبارک. تو گلی شکفته رویی، همه گلفشان بمانی، تو بهاری به خزانی، همه به خزان بمانی، همه دم کنیم دعایت که چنین زیبا بمانی. زادروز مبارک باشد. شکریه جان، گلی زیبنده ایام زادروز مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم درد و غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. زادروزی نکه مبارک باشد. هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار، گر تو یک باشی خداوند بدهد 1000 و 100,000. میلاد عمرت سبز باشد. شکریه جان، آرزومندیم که شاه بیت غزل باشی، بخوانی زندگانی بهتر از قند و
اصل باشی. مولود مبارک باشد. اینک باز هم ترانه نوبتی چون ارمغان زادروزی منظورتان میگردد پذیرا باشد. لبانتان دایما پرخنده باشد. غمی دنیا ز شما دل کنده باشد. همه روز و همه ماه و همه سال برایتان این جهان ارزنده باشد. چون سال 2023 سال خرگوش است. میرسد سال خرگوش، غمها را کن فراموش. بیا چون باده در جوش، یاران را نما آغوش. سالی نوت مبارک، یارت هی تبارک. سالی نو با برار است، شادی دل قطار است. همه روزت بهار است، خرگوشت صلح می آرد. سالی نوت مبارک، یارت هی تبارک. بینندگان عزیز، همه نفرانی که در این سنه جشن مولود دارد صمیمانه شما را شاد باش گفته. آرزومندی آنیم که همیشه در کاشانه های شما شادی و سرور، فیض و برکت الهی هویدا باشد. بگذار قدوم سال نو میلادی به خاندان شما فیض، شادی، خرسندی و نور و صفا آورد. بینندگان عزیز، با چنین تمنیات های نیک اینجا می رسیم به پایان برنامه زادروز مبارک. پای خدمت شما قرار داشتم. راوی برنامه من دلافروز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالق. بینندگان عزیز، شما من بعد می توانید توسط واتساپ، تلگرام به رقم 92 704 1015 از همه گوشه و کنار تاجیکستان و خارج از کشور عکس‌های صاحب جشن‌ها را روان نموده به عنوان برنامه ما ارسال نمایید. ما در خدمت شما. زادروز زادروزت مبارک. زادروز